ماهیچه‌ها شگفت‌انگیز هستند. آنها ضروری هستند. ما در هر کاری از ماهیچه‌ها استفاده می‌کنیم. ماهیچه‌ها به ما کمک می‌کنند که راه برویم، بدویم و بپریم. آنها به ما کمک می‌کنند که چیزها را بلند کنیم و ورزش کنیم. ماهیچه‌ها از الیاف خاصی ساخته شده‌اند. این الیاف می‌توانند منقبض و منبسط شوند. وقتی منقبض می‌شوند، کوتاه‌تر شده و استخوان‌های ما را می‌کشند. این عمل کشیدن چیزی است که به ما امکان حرکت می‌دهد. بدون ماهیچه‌ها ما قادر به انجام بسیاری از کارها نخواهیم بود. ما نمی‌توانستیم صاف بایستیم، چه برسد به حرکت کردن و تعامل با جهان. ماهیچه‌های ما به طور مداوم کار می‌کنند، حتی زمانی که خواب هستیم. آنها به ما کمک می‌کنند که نفس بکشیم، غذا را هضم کنیم و قلبمان را به تپش نگه داریم. فکر کرد ماهیچه‌های ما چگونه می‌دانند چه وقت حرکت کنند؟ همه چیز از مغز ما شروع می‌شود. مغز ما یک مرکز کنترل عمل می‌کند و از طریق سیستم عصبی به ماهیچه‌های ما سیگنال می‌فرستد. این سیگنال‌ها از طریق سلول‌های عصبی بلند، نورون‌های حرکتی حرکت می‌کنند. وقتی سیگنال به ماهیچه میرسد، به فیبرهای ماهیچه‌ای میگوید که منقبض شوند. این انقباض همون چیزی است که حرکت را ایجاد می‌کند. تصور کنید که می‌خواهید یک کتاب را بردارید. مغز شما سیگنالی به ماهیچه‌های بازو و دست شما می‌فرستد. ماهیچه‌ها منقبض می‌شوند، استخوان‌های بازوی شما را می‌کشند و کتاب را بلند کنید. چقدر شگفت‌انگیز این سیگنال‌ها سریع حرکت می‌کنند و ماهیچه‌های ما چقدر دقیق به آنها پاسخ می‌دهند. مغز و ماهیچه‌های ما به طور هماهنگ با هم کار می‌کنند تا به ما اجازه دهند با دنیای اطرافمان تعامل کنیم. وقتی ماهیچه‌های خود را با بلند کردن وزنه یا انجام سایر اشکال ورزش به چالش می‌کشیم، در واقع پارگی‌های کوچکی در فیبرهای ماهیچه ایجاد می‌کنیم. این ممکن است بد به نظر برسد، اما در واقع چیز خوبی است. این پارگی‌های کوچک نشانه‌ای برای بدن ما هستند تا ماهیچه‌ها را ترمیم و بازسازی کنند و قوی‌تر از قبل شوند. این فرایند همون چیزی است که باعث می‌شود ماهیچه‌ها در طول زمان بزرگتر و قوی‌تر شوند. به آن مانند ساختن یک خانه فکر کنید. اگر می‌خواهید خانه را بزرگتر و قوی‌تر کنید، ابتدا باید مقداری تخریب انجام دهید و فضایی برای ساخت و ساز جدید ایجاد کنید. بدن ما از پروتئینی که می‌خوریم برای ترمیم این پارگی‌های کوچک و ساخت بافت ماهیچه‌های جدید استفاده می‌کند. به همین دلیل خوردن پروتئین کافی برای رشد ماهیچه‌ها بسیار مهم است. بخش چهارم: سوخت‌رسانی به رشد، نقش تغذیه و استراحت. همانطور که یک ماشین برای حرکت به سوخت نیاز دارد، ماهیچه‌های ما نیز به مواد مغذی مناسب برای رشد و ترمیم نیاز دارند. پروتئین به ویژه مهم است، زیرا بلوک‌های سازنده برای بافت ماهیچه‌های جدید را فراهم می‌کند. اما فقط مسئله پروتئین نیست. کربوهیدرات‌ها انرژی لازم برای تمرینات ما را فراهم می‌کنند و چربی‌های سالم از تولید هورمون‌ها حمایت می‌کنند که این نیز برای رشد ماهیچه‌ها مهم است. استراحت به اندازه تغذیه برای رشد ماهیچه‌ها مهم است. وقتی می‌خوابیم، بدن ما هورمون‌های رشد آزاد می‌کند که به ترمیم و بازسازی بافت ماهیچه‌های کمک می‌کند. هدف گذاری کنید که هر شب 7 تا 9 ساعت خواب با کیفیت داشته باشید تا به ماهیچه‌هایتان اجازه دهید که بهبود یابند و رشد کنند. به یاد داشته باشید، ماهیچه‌ها در حین تمرین رشد نمی‌کنند، بلکه در حین استراحت رشد می‌کنند. بخش 5: استفاده کن یا از دست بده. تأثیر عدم فعالیت. ما یاد گرفته ایم که به چالش کشیدن ماهیچه‌هایمان از طریق تمرین برای رشد ضروری است. اما وقتی که به اندازه کافی از ماهیچه‌هایمان استفاده نمی‌کنیم، چه اتفاقی می‌افتد؟ وقتی ماهیچه‌ها به طور منظم استفاده نشوند، ممکن است شروع به ضعیف شدن و کوچک شدن کنند. این آتروفی ماهیچه‌ای شناخته می‌شود. این مانند ماشینی است که برای مدت طولانی در گاراژ نشسته است. سرانجام کار نخواهد کرد. برای اینکه ماهیچه‌هایمان قوی و سالم بمانند، باید از آنها استفاده کنیم. این به این معنا نیست که باید بدنساز شویم، اما باید به دنبال فعالیت بدنی منظم باشیم که ماهیچه‌هایمان را به چالش بکشد. به یاد داشته باشید، ماهیچه‌های ما به طرز شگفت‌انگیزی قابل تطبیق هستند. با به چالش کشیدن آنها از طریق تمرین، تامین مواد مغذی مناسب و اجازه دادن به آنها برای استراحت، می‌توانیم پتانسیل شگفت‌انگیز آنها برای رشد و قدرت را آزاد کنیم.